ما برای تحلیل سرمایه گذاریمون دو بازو داریم، یه بازو ریسکه، یه بازو بازده، که این دوتا رابطه مستقیمی با هم دارن. یعنی ما هر چقدر ریسک بالاتری رو قبول کنیم، بدیهیه که توقعمون اینه که بازده بیشتری هم داشته باشه. نمیتونیم وارد معامله‌ای بشیم که ریسکش بالا باشه ولی بازدهش کم. به خاطر همین همیشه ملاک ما نرخ بهره‌ایه که بانک مرکزی یا بانک‌ها ما میدن، چون اونو ما ریسک فری میدونیم، بدون ریسک میدونیم. وقتی بانک‌ها با 18% میان بدون هیچ ریسکی سود میدن، توقع بازار اینه که بازده بالاتر از این داشته باشه، چون ریسک بالاتری رو داره تحمل میکنه و توقعش اینه که بازده بالاتری داشته باشه. حداقل باید 2 برابر سود کنه تا بتونه قبول کنه که بیاد تو این ریسک. نمیتونه بگیم که آقا بیا تو بازار آزاد کار کن با ریسک هایی که داره، با 24-5% در مقابل 18% بدون ریسک بانک ها. یکی از مدل هایی که ما خیلی خوب میتونیم این مسئله رو باش حلاجی کنیم، مدل کمپه، کپیتال اسید پرایسینگ مدل، که همون فرمول خطی خودمونه، y مساوی ax به اضافه b. مهمترین ضریب تو اینجا ضریب بتاست که ما ضریب ریسک میدونیم. به عبارت بتا معیاری برای ارزیابی عملکرد یک سهم خاص یا حتی گروهی از سهامه در جریان حرکت کلی بازار. یعنی چی؟ یعنی وقتی بتا برابر با 0، یعنی اینکه این سهم یا این گروه با شاخص کل هیچ ارتباطی نداره، این واسه خودش بازی میکنه، اون واسه خودش. اگه بتامون بالاتر از 0 باشه، یعنی مثبت باشه، یعنی همجهتن، یعنی وقتی که بازار مثبت این سهم ما هم مثبت، و وقتی بتامون منفیه این یعنی اینکه خلاف هم حرکت میکنن. وقتی بازار مثبت سهم ما منفی و وقتی سهم ما مثبت بازار منفی. به کلام دیگر اگر سهمی بتاش 2 بود مثلا فولادی ها، توقعمون اینه که وقتی شاخص کل 1 واحد مثبته اون 2 واحد مثبت باشه. اگر بازده شاخص کلمون 100% اون 200% باشه. تو منفی ها هم همینطوری میشه ها، یعنی اگر منفی داره میخوره شاخص کل، اون سهمی که بتاش 2 بازم 2 برابر منفی خواهد بود. خب اینجا هم ما به صورت خطی اینو واسهتون آوردیم که بدونید که همون رابطه خطی ساده است و وقتی بتای 1 در نظر میگیریم، این در فرمول کمپ شما یک متوسط مثلا بازده 13.5% خواهید داشت. اما فرمول بتا چیه؟ فرمول بتا کوواریانس بازده سهم که یا میتونه بازده اون گروه باشه در مقابل بازده بازار به واریانس بازار. ما در اینجا به خاطر اینکه مطلب یه خود بیشتر برای عزیزان باز شه، رو اکسل اینو آوردیم که قیمت سهم الف و قیمت سهم ب و شاخص اعداد فرضیه. خب به راحتی شما میتونید بازده ها رو محاسبه کنید و کوواریانس بگیرید که سهم الف بتاش تقریبا مثبته و همینطور که میبینید دقیقا همین جوریه، یعنی هم راستا با شاخص ما اینو مثبت فرض کردیم و سهم ب درست یه مقدار منفی، نه خیلی ها ولی یه مقدار منفیه که تو فرمول گذاشتیم، کوواریانس و واریانسش رو به دست آوردیم و اینو اینجا جواب‌ها رو به ما داده. یه راه حل دیگه هم رگرسیون خطی که تو اکسل از اسلوپ میتونید برید، رگرسیون بازده رو با مثلا اون سهمتون رو میگیرید و میبینید عدداش یکی در میاد. پس اگر من میخوام یک پورتفوی گردانی خوبی کنم، خوبه که گهگاه از ضریب بتا استفاده کنم و ریسک پورتفویم رو بیارم پایین. در این حال این توقع رو هم داشته باشم وقتی که دنبال سهمای بالا با سود بالا میگردم و بتای بالایی دارم، تو بازار منفی اینها خیلی منفی تر خواهند خورد. همونطور که تو بازار مثبت خیلی مثبت خواهند خورد، توی بازار منفی هم به همون برابری منفی خواهند خورد و این جای نگرانی نیست. این ذات بازار جزو ضرایبی هستش که خیلی کاربردیه و امیدوارم که حداقل واسه پورتفوی خودتون و واسه تک به تک سهماتون اینو شناسایی کنید و بر مبنای اون تصمیم گیری کنید و قبول کنید که این ریسک رو شما پذیرفتید. خیلی خوبتر میشه که آدم بدونه ریسک پذیریش چقدره، حالا با تست‌های مختلفی که هست،
و بر مبنای اون بتای سهم رو انتخاب. خب ما مثلا اگه بتای سهممون 0 باشه یعنی اینکه با بازار هیچ ربطی نداره، واسه خودش مسیر جداگونه طی خواهد کرد. مثلا اخضاها، مثل صندوق‌های درآمد ثابت، اینا بت 0 هیچ ریسکی رو شما قبول نمی‌کنید، اینا مسیر خودشون رو طی خواهند کرد. پیروز و پایدار باشید.